It's very good to be with you again. چقدر عالیه که من دوباره با شما هستم. I want to talk with you this afternoon about a difficult subject. راجع به یک مسئله خیلی سخت و مشکل میخوام باهاتون امروز صحبت کنم. How do you pastor difficult people? شما چگونه افرادی که مشکل دارن و خیلی سرسختن رو شبانی میکنید؟ So I wonder if any of you have difficult people in your church. من میخوام بپرسم ازتون آیا واقعا شما افراد مشکل ساز رو تو کلیساتون دارید یا نه؟ I don't really have to ask the question. من فکر کنم نباید بپرسم ازتون، همتون دارید. Because I know you will all say yes. برای اینکه همتون میگید بله. However, I have an interesting question for you. ولی یک سوال خیلی جالبی براتون دارم. I discovered something new about an hour and a half ago. یه مطلب خیلی جدیدی رو 1.5 ساعت پیش تازه فهمیدم. I discovered artificial intelligence. برای همین اون هوش مجازی رو تازه فهمیدم الان وجود داره. AI. I don't know if any of you have ever used it or not. نمیدونم آیا استفاده کردید یا نه، تا حالا اصلا رفتید سراغش یا نه. But I was checking out artificial intelligence today. امروز داشتم اون هوش مجازی رو امروز چکش میکردم ببینم چیه. So now I have a question for myself. و الانم یه سوال برای خودم دارم. Should I talk to you about how to pastor difficult people from the Bible or from artificial intelligence? که من برای خودم یه چالشیه که آیا باید این مسئله این که چگونه با افراد سرسخت و مشکل ساز و کلیسا رو حل کنیم خودم بگم از کتاب مقدس بگم یا از اون artificial intelligence بگم؟ Yes. So I decided to ask artificial intelligence this question. برای همین سعی کردم از AI اون هوش مصنوعی این سوال رو بکنم. Except I changed the question a little bit. ولی سوال یه ذره تغییر دادم برای AI. I changed it to how to pastor difficult people in a Persian church. و سوال ازش اینجوری کردم ما با افراد مشکل ساز در کلیسای ایرانی چی کار بکنم. So now I'm going to tell you what artificial intelligence said. حالا میخوام براتون اون AI اون هوش مجازی ببینیم چه جوابی داد برای این مطلب. So here it is. ببینیم چی گفته. So let me just make this a bit bigger. یه کمی بزرگترش میکنم. How to pastor difficult people in a Persian church by ChatGPT. مطلب اینه که چگونه افراد مشکل ساز رو در کلیسای ایرانی Persian Church بتونیم هندل کنیم، بتونیم باهاشون مدارا کنیم از طرف چت جی پی تی. So why don't you just translate this? Okay. من این رو براتون میگن ترجمه کنم. You want to read it in English and I do it, or just read it and I do it? Okay, I do it. Why don't you just do it in Farsi? Do it in Farsi. شبانی کردن افراد مشکل دار خیلی خودش خیلی چالش برانگیزه. تو هر مضمونی فرق نمیکنه که ایرانیه یا غیر ایرانیه. و There are some things you can do to pass the different. بله، باید یه کارهایی انجام بدید، به خصوص اگر یک کلیسای ایرانی رو دارید خدمت میکنید. شماره 1 build relationship، رابطه برقرار کنید، وقت بذارید که اونها رو بشناسید، باهاشون رابطه شخصی ایجاد کنید و توی کلیسای کالچر یا فرهنگ ایرانی رابطه برقرار کردن خیلی مهمه. من دارم ترجمه میکنم اون شماره 1 و وقت بذارید که اونها بتونید اعتماد اونها رو جلب کنید و بتونید مسائل اونها رو حل کنید. شماره 2 بهشون گوش بدید
listen to them. بهشون گوش بدید. وقتی بهشون گوش میدید مشکلاتشون رو دقیق متوجه خواهی شد. ایرانی ها Persian خیلی قدردانی میکنن که وقتی یک نفر احساسشون و دردشون رو حس میکنه and it can help و باعث میشه که بتونن مشکلاتشون رو حل کنن. شماره 3 number 3 show respect. بهشون احترام بذاریم. در فرهنگ ایرانی احترام گذاشتن خیلی اصولی و اساسیه. اگر حتی شما با یک نفر در هم عقیده نیستید و باهاش مخالفید، مواظب باشید که عملتون، رفتارتون با احترام باشه و وقتی با او دارید صحبت و گفتگو میکنید مواظب باشید بهش بی احترامی نکنید، حتی اگر افکارتون با فکر اون موافق نیست. این باعث میشه که جلوی هر گونه مشکلی رو و سختی ها رو بگیره. پس احترام مهمه و طرز صحبت کردن. شماره 4 number 4 communicate clearly. وقتی با افراد دارید یک مطلبی رو بهشون میگید، دارید توضیح میدید، به خصوص با افراد مشکل ساز و مشکل دار، مواظب باشید که خیلی شفاف و ساده صحبت کنید و از لغت‌هایی که باعث میشه که فرد فکر کنه حتی بهش بر بخوره و یا حتی یک فرضیات غلط بهش بده، مواظب باشید که این کار رو نکنید. به جاش راجع به خیلی ساده صحبت کنید و مرزهای سالم رو در صحبتتون و گفتارتون رعایت کنید. شماره 5 seek help from others. از دیگران نیز کمک بطلبید. وقتی شما نمیتونید یک مسئله ای رو در کلیسا حل کنید و خودتون حل کنید، حتما از بقیه رهبران کلیسا که شما بهشون اعتماد دارید و جزء کلیسای شما هستند کمک بگیرید. در فرهنگ ایرانی Persian culture اون کامیونیتی، اون مجموع اجتماع ایرانی خیلی این رو احترام میذارن که وقتی ازشون سوال میکنید برای حل مسائل حتما جوابتون رو میدن و دوست دارن که این کار رو بکنن و همراه شما باشن. و شماره 6 number 6 دعا کنید. دعا برای هر شخصی و برای هر موقعیتی بسیار مهمه و از خدا هدایت بگیرید و حکمت بگیرید که این موضوع سخت و این شخصی که سختی داره رو چگونه شما بهش برسید و مسئله رو حل کنید. Okay, I'm done with number 6. Well, what do you think? خب شما چی فکر میکنید؟ ببخشید. I just asked artificial intelligence this question, and this is the answer they gave. من از AI از هوش مصنوعی این سوالو کردم، اینا رو برای من نوشت، دیگه جوابو داد. Now I realize I'm creating a problem here. من احساس میکنم دارم یه مشکلی رو خودم دارم الان براتون ایجاد میکنم. Suddenly we're going to be talking about AI instead of how to deal with difficult people from the Bible. فکر کنم این باعث شده که ما حالا باید راجع به AI، راجع به اون هوش مصنوعی صحبت کنیم تا راجع به حل کردن مسائل افراد مشکل دار و مشکل ایجاد میکنن. الان داره مطلب عوض میشه. I was surprised by the quality of the answer that I got. من خیلی خودم متعجب شدم به اون کیفیت جوابهایی که از این AI گرفتم. So this could be a tool for lazy preachers. این میتونه یک ابزار خیلی خوبی برای واعظین تنبل باشه. Because I also asked it to give me a sermon on 2 Corinthians 1:3-7. یه بارم ازش خواستم از اول قرنتیان Second Corinthians or First Corinthians? 2 Corinthians 1:3-7.
از دوم قرنتیان فصل 1 برام موعظه درست کنه، برام درست کرد. Go ahead. And it immediately gave me a sermon outline in about 20 seconds. در 20 ثانیه به من اون طرح کلی این فصل رو فوری تایپ کرد و داد. So I still don't know exactly what to think about this myself. برای همین الان خودم هم نمیدونم چی باید فکر کنم راجع به این AI و حتی صحبت کردن و وعظ کردنم. But I have been scanning articles about artificial intelligence for the last few months. ولی در عرض این چند ماه راجع به هوش مصنوعی یه سری مقالاتی خوندم. And this morning when I began to experiment with it, I thought, wow, this is pretty good. ولی امروز یه ساعت و نیم پیش یا قبل از این جلسه خودم رفتم تجربه کردم، گفتم واو چقدر عالیه. So I wouldn't have had to prepare at all. You didn't have to prepare at all? I would not have had to prepare at all. یعنی اگر اینو میدونستم لزومی نبود زیاد خودم رو برم آماده کنم برای این موعظه. We could have had a perfectly good discussion just on the basis of what AI gave us. ما میتونستیم فقط این ورقه رو الان بذاریم و هممون یک بحث خیلی جانانه‌ای راجع به این مطلب از روی پیشنهادات اون هوش مصنوعی با هم می‌داشتیم. So I myself have many questions about what I just did. خودم هم سوال میکنم از خودم که چه کاری کردم. از خودم سوال میکنم که این کار درسته یا غلطه. But I wanted to introduce this to you. میخواستم فقط اینو به شما معرفی بکنم. And in fact, I think we should stop right here. I would just love to have your feedback and expressions about this. About AI, right? Mm-hmm. اوکی. میگم پس میگه بهتره الان موعظه رو یعنی صحبتم رو استاپ کنم. میخوام نظرتون رو راجع به این هوش مصنوعی بدونم که شما چی فکر میکنید. And what did you think about the information that was provided? شما راجع به اطلاعاتی که الان راجع به همین مطلب از طریق AI اون گرفتید، شما چی فکر میکنید؟ چه نوع جوابایی داده؟ So the Apostle Paul wrote letters. این نامه پولس رسوله. And I would say that his most risky letter is 2 Corinthians. و یکی از نامه‌های واقعا ریسکی چالش برانگیزش پولس دوم قرنتیانه. So he was very clear about what he was saying. برای همین خیلی شفاف بود. پولس در دوم قرنتیان خیلی روشن داشت حرف میزد. So I don't know whether you've thought about writing a letter to a difficult person in your life. نمیدونم الان شما میخواین شاید یه نامه‌ای بنویسید، در موقعیتی هستید که به یه آدم خیلی مشکل ساز و مشکل دار بهش یه نامه بنویسید. پولس داره به قرنتیان یا قرنتوس مینویسه. So usually we say that face-to-face communication is the best. عموما ما همیشه میگیم که یک مکالمه رو در رو، صورت در صورت خیلی بهتره تا اینکه نامه بنویسیم. But we have been reading and studying the letters of Paul for 2000 years. ولی ما داریم حدود 2000 سال نامه‌های پولس رسول رو میخونیم. He says, this is who I am. It's a letter from Paul and Timothy. نامه دوم قرنتیان is that for Timothy on the Corinthians? Is what? Yes. Could you explain that on the? Yeah, the letter is from Paul and Timothy. Oh, okay, from Paul and I'm sorry. Yes, I saw that. این نامه دوم قرنتیان از طرف پولس و تیموتیه که داره به شهر قرنتوس میگه من کی هستم. He says, this is my calling. I'm an apostle. میگه خواندگی من اینه. من رسول هستم. But the word apostle means somebody who is sent. و لغت رسول یعنی که کسی که فرستاده شده است. It's not a title of somebody who is very, very important. مقام و منصب یک شخص خیلی مهم نیست.
It's a person who is doing the work of Jesus. کسیه که رسول کسیه که داره کار خدا رو انجام میده. He was evangelizing and teaching and leading and caring. و او حتی بشارت میده، اون رسول بشارت میده، تعلیم میده، رهبری میکنه و توجه میکنه و رحمت داره به مردم. Paul was not just the pastor of one congregation. پولس شبان یک کلیسای محلی نبود. But it's clear that he understood the work of pastoring. ولی کاملا درک میکرد که شبانان محلی چه مشکلاتی دارند و چه چالش‌هایی دارند. And he's writing the letter to one church and to the saints in that area. و داره این نامه رو به یک کلیسای محلی و مقدسینی که در اون محل بودند می‌نویسه. He says, grace and peace to you. میگه فیض خدا و آرامش خدا بر شما باد. There is a whole sermon in those words, grace and peace to you. شما خودتون میدونید که در این دو تا لغت فیض و آرامش بر شما باد کلی موعظه هست و کلی میشه راجبش حرف زد. He tells them in detail what has been happening in his life in verses 3 to 11. آیه 3 تا 11 راجب این که چه اتفاقاتی به خودش افتاده رو داره برای کلیسای قرنتس توضیح میده. He tells them about his sufferings. داره راجب رنج‌هاش صحبت میکنه. About his trouble. راجب مشکلاتش حرف میزنه. About his distress. راجب سختی‌ها و استرس‌هاش حرف میزنه. But he says we have received comfort from God. ولی میگه که اون آرامش رو، استراحت رو از خدا دریافت کردن. But he said everything that has happened to us is for your comfort and salvation. میگه هر چی که داره به من اتفاق میفته همگی نتیجتاً برای آرامش شما، استراحت شما و نجات شماست. He said my comfort and distress and suffering are for your benefit. میگه حتی آرامش من، استراحت من و سختی‌های من، رنج‌های من همش به نفع شما بوده و خواهد بود. So he doesn't say this is my distress, my trouble, my suffering. نمیاد بگه که اینا مشکلات منه، اینا سختی‌های منه، اینا دردهای منه. He said all of these things are tied together and they are not just for us, they are for you as well. میگه تنها این مشکلات و سختی‌ها فقط برای ما نیست بلکه برای شماست، یعنی یک منفعتی به شما خواهد رسید. An observation on my part is that in Paul's writing, he's not establishing his own honor. It's all about Jesus and the gospel. من توجهم و ارزیابیم از این نامه پولس اینه که یا صحبت پولس اینه که اصلا به خودش غره نیست و افتخار نمیکنه و راجب خودش نیست بلکه همش راجب عیسی مسیحه. This is a very important thing. این خیلی نکته مهمیه. Paul is not writing this letter to defend his own honor before his enemies. الان این نامه رو نمی‌نویسه که راجب افتخارات خودش جلوی دشمنانش از خودش دفاع کنه. It's never about his honor. راجب افتخارات خودش نیست. It's always about Jesus and the gospel. همیشه راجب مسیح و انجیل اوست. I say this because when we are dealing with difficult people, this is hard to remember. ما موقعی که اینو دلیلی که این حرفو زدم اینه، موقعی که ما یک سری با افراد مشکل دار و مشکل ساز روبرو میشیم خیلی مهمه که این مطلب رو حواسمون باشه. When people are disrespectful to us, وقتی مردم به ما بی احترامی میکنن and we are shaken, we're kind of angry inside, ما داریم خودمون عصبانی شدیم و در درونمون آتش عصبانیت داریم غیلان میکنه. we may think you can't talk to me like that. شاید این فکر بیاد تو کی هستی یاد اصلا نمیتونی با من اینجوری حرف بزنی، تو فکرمون ممکنه این فکر بیاد. But this was never about Paul's honor. ولی این صحبت ها و این مشکلات و چالش ها اصلا راجع به افتخار و افتخارات و پولس و خودش نبوده. So when you read this letter of Paul, وقتی شما این نامه دوم قرنتیانی که پولس نوشته میخوانید put yourself in his place. خودتون رو در جای پولس بگذارید. You can see the conflict that is being described there.
شما یک تداخل و یک درگیری رو اینجا میبینید که خودتون رو بذارید جای ایشون. If those complaints were being directed against you, اگر اون حملات مستقیم به طرف شما بود، would you respond like Paul, or would you be defending your own honor? آیا شما مثل پولس جواب میدادید یا از افتخارات خودتون و از خودتون دفاع میکردید؟ The Apostle Paul had different approaches for different people. پولس برای افراد مختلف روش‌های مختلفی داشت. To the reasonable, he patiently reasons and explains. وقتی یک عده آدمای منطقی بودن، خودش صبورانه با دلایل رو توضیح میداد. You have people in your church who will ask reasonable questions. بعضی از افراد تو کلیساتون هستن که واقعا سوالهای عقلانی و منطقی ازتون میکنن. They are reasonable people. آدمای منطقی و عقلانی هستن. But to the spiritually careless, he challenges directly or even scolds them. گروه دوم افرادی هستند که از نظر روحانی خیلی بی‌توجهن و پولس اونها رو کاملا چالش میکنه و خیلی مستقیم به اونها صحبت میکنه. Now, in the remainder of this PowerPoint, I have all of the references if you want those. آخر این پاورپوینت من تمام آیات رو و مرجع ها رو بهتون خواهم داد. But in this slide, I am summarizing what Paul says. ولی در این اسلاید دارم خلاصه عکس العمل های پولس رو براتون ارائه میکنم. So he is very direct and blunt with people who are reckless and careless spiritually. افرادی که واقعا از نظر روحانی اصلا توجهی ندارن و سر جاشون نیستن، پولس منطقی حرف نمیزنه، خیلی مستقیم بهشون حرف میزنه و اونها رو تصحیح میکنه. So you will find these different kinds of people mixed throughout the whole of 2 Corinthians. این افراد مختلف و متفاوت در تمام این قرنتوس بودن و یا تو این نامه هست و ایشون داره به طور مخصوص به هر کدوم جواب خودشونو میده. What is number 3? Did you cover number 3 or you're going to number 4? Oh, I'm sorry, I got ahead of myself here. To the questioning, he carefully answers their questions. گروه شماره 3 اونایی هستن که سوال زیاد دارن. مسئلتون میان هی میگن مسئلتون، خیلی دقیق سعی میکنه جواباشونو بده. So a large part of this letter is about him teaching and answering their questions. بعضیا واقعا صادقانه میان سوال میکنن، هی میگن سوال دارن و ایشون خیلی آروم، خیلی با توجه جواب اونها رو میده. But the thing is, these people don't come in a neat package necessarily. عموما number 3 or you're talking about all three of them? All three. این سه گروه عموما یه پکیج خیلی ترتمیز نمیان سراغ شما. بعضی وقتا قاطی پاتی هن، بعضی وقتا یه جوری دیگه حرف میزنن، ولی این سه تا گروه فکر نکنید خیلی قشنگ شسته رفته میان سراغ شما. So just like with Paul, we have to be prepared to shift gears to go from 1 to 2 and from 3 to 2 and from 1 to 3. فقط مثل پولس ما باید آماده باشیم که این نوع مثلا این سه گروه افرادی که دور و بر ما هستن بدونیم از دنده 1 به دنده 2 بریم، از دنده 2 بیایم دنده 3 غیره، یا از 3 بکشیم به 1. مواظب باشیم با همه چجوری رفتار کنیم. You may have somebody ask you. I'm sorry. You may have someone ask you. یه نفر ممکنه از شما سوال بکنه. What kind of training do you have? ازتون ممکنه این سوال بکنه که Do you have a degree in this? خودتون کجا تحصیل کردید؟ چه تجربه ای دارید؟ ممکنه از خودتون هم چی سوالی بکنه. These are not necessarily reasonable people or questioning people. امکان داره یه نفر این سوال از شما میکنه اصلا آدم منطقی هم نباشه، اصلا آدمی نباشه که واقعا میخواد یاد بگیره، جزو شماره 1 یا 3 نباشه. It's very easy in these cases to respond by defending our own honor. امکان داره یه نفر این سوال از شما میکنه، یهو به شما بر بخوره، بخواید آبرو خودتون رو نگه دارید، یهو شروع کنید از آبروتون و افتخاراتتون دفاع کردن.
But to all of the people, he shares his calling, his heart, his inner and his outer life. ولی تو همه این گروه ها فرق نمیکنه. او خواندگیش رو اعلام میکنه، قلبش رو اعلام میکنه و زندگی داخل و خارجش با هم یکیه، به مردم عرضه میکنه. So I am surprised as I read 2 Corinthians how open the apostle is with them about himself. من موقعی که این دوم قرنتیان رو میخوندم برای من خیلی جالبه که چقدر پولس خیلی راحت و ساده خودش رو معرفی میکنه به این کلیسا. He explains why he has done certain things. میگه، توضیح میده که چرا یه کارایی رو که اینا سوال میکنن انجامون، چرا رو بهشون میگه. He tells them that he was despairing even of life. خودش میگه که من حتی زندگیم در خطر بود، داشتم میمردم. And he talks about that God who comforts the depressed comforted him with the coming of Titus. و یهو میاد میگه خدایی که همه رو تسلی میده اومده منو تسلی داده. As I read this letter, وقتی این نامه رو میخونم I think I would be very careful about writing such a letter. من میگم به خودم، میگم باید مواظب باشم که یه همچین نامه‌ای که میخوام بنویسم چقدر باید مواظب باشم اشتباه ننویسم. Because of how open he is. دلیل اینه که خیلی ایشون اوپنه، باز میکنه خودش رو جلو مردم. He appeals for their generosity for the believers facing famine in Judea. میره سراغ این گروه که برای جمع کردن هدایا برای اون که فامین میشه نبودن غذا و غیره و غیره، 10 سالی قحطیه که بودش در زمان برای اون گروه دیگه داره جمع آوری میکنه، داره پول جمع آوری میکنه. So this is a fundraising letter in part. در حقیقت این نامه یه نامه فاندریزینگ، داره پول جمع میکنه برای اون گروهی که در قحطی بودن. And he pleads strongly for them to respond to his open arms. و داره واقعا ازشون استدعا میکنه، تقاضا میکنه که دستاتون رو باز کنید و خودش هم دستشو باز میکنه برای این مطلب. There are divisions in this church. در این کلیسایی که داره نامه مینویسه There are false teachers trying to persuade people to turn away from Paul. اختلافات زیادی وجود داره. خیلی ها هستن که میگن باید شما از پولس برگردید، دنبال پولس دیگه نرید. Those false teachers are ridiculing Paul. یه عده معلمین دروغین بودن که مسخره میکردن پولس و مردم رو از اون جدا میکردن. And he says to them, open wide to us. Our arms are open wide to you. بهشون میگه که شما قلبتون رو و دستاتون رو باز کنید برای پذیرش ما، چون ما دستا و قلبمون برای شما بازه که شما رو بپذیرید. And he warns them about false teachers and about the danger that they are facing. و در این نامه راجع به معلمین دروغین خیلی و خطراتی که آنها دارن رو داره گوشزد میکنه به این کلیسا. So I wonder what we can learn from this. من دارم فکر میکنم از این اصولی که اینجا باز کردیم ما چه یاد میگیریم، ما چه چیزی یاد میگیریم. So we could go through the remainder of the presentation. ما میتونیم ادامه بدیم به این PowerPoint. But I'd rather stay and talk about the summary questions that we began with. من ترجیح میدم که الان بایستم و یک سری سوالات رو با هم دیگه مطرح کنیم. So my question for you سوال من برای شما اینه. is what can we learn from our friend and brother Paul? ما از پولس و برادرمون پولس چه چیزی امروز یاد گرفتیم؟ How does this apply to our situations? عکس العمل‌های پولس و این مطالبی که گفتم الان برای ما و کلیسای ما چه کاربردی داره؟